سلام دوستان، وقت همگی به خیر باشه. موضوع ارائه من در این استپ در مورد Object Lifetime هستش. خب شروع می کنم. طول عمر Object در زبانهای برنامه نویسی مختلف متفاوته و در زبان شیگرا مدت زمانیه که یک بلوک حافظه به یک Object اختصاص داده میشه و در پایان فرایند بلوک حافظه آزاد میشه. البته خود Object از بین نمیره، فقط رفرنس های اون Object از بین میره. خب اگه حالت کلی رو در نظر بگیریم در مورد طول عمر اشیا، شی ایجاد میشه، مورد استفاده قرار میگیره و از بین میره. اما جزئیات این کار بین زبانهای با سطح مختلف و پیاده سازی های مختلف متفاوته و بستگی به چگونگی مدیریت حافظه اون زبان داره. قبلا در مورد دو نوع داده ولیو تایپ و رفرنس تایپ صحبت کردیم که هر کدوم بخشی از حافظه رو اشغال میکنن. ولیو تایپ ها در حافظه استک قرار میگیرن و طول عمر اونها مختص به پایان اجرای یک متده و اشیا به صورت اتوماتیک از حافظه حذف میشن. اما رفرنس تایپ ها در قسمتی از حافظه به نام هیپ قرار می گیرن و تا اتمام اجرای برنامه در صورت حذف نکردن به صورت دستی درون حافظه نگه داشته میشن. خب اینجاست که گاربیج کالکتور وارد صحنه میشه و اشیای غیر قابل استفاده رو از حافظه حذف میکنه و برنامه نویس رو از درگیر کردن در مورد جزئیات حافظه بی نیاز میکنه. وقتی ما برنامه ای رو به زبان سی شارپ یا هر زبان مبتنی بر دات نت می نویسیم، دیگه نگران مدیریت حافظه نیستیم. تنها کار ما اینه که شی رو به وصله کلمه کلیدی نیو ایجاد کنیم، کار مدیریت حافظه رو به گاربیج کالکتور بسپاریم. خب سوالی که به وجود میاد اینه که گاربیج کالکتور از کجا می فهمه که شی رو در حافظه هیپ باید حذف کنه؟ در صورتی که شی مورد نظر من توسط هیچ یک از بخش‌های کد در دسترس نباشه، گاربیج کالکتور اون رو حذف می‌کنه. خب برای بهینه‌سازی مدیریت حافظه، اشیا رو به سه نسل تقسیم می‌کنن: جنریشن 0، جنریشن 1 و جنریشن 2. اشیایی که به تازگی ایجاد شدن و طول عمر کوتاهی دارن در جنریشن 0 قرار می‌گیرن. اشیایی که توسط گاربیج کالکتور بررسی شدن اما از عملیات حذف جان سالم به در بردن در جنریشن 1 قرار می‌گیرن. و اشیایی که بیش از یک بار از پروسه حذف جان سالم به در بردن در جنریشن 2 قرار می گیرن. کار آزادسازی حافظه از جنریشن 0 شروع میشه و اگه نیازی به حذف اونا باشه، عملیات حذف انجام میشه. در غیر این صورت اونها به جنریشن 1 منتقل میشن اگه بعد از بررسی جنریشن 0 باز هم نیاز به حافظه بیشتری باشه. این پروسه در نسل 1 و 2 هم تکرار میشه تا فضای شی مورد نظرمون فراهم بشه. اگه این فیلم کوتاه رو هم ببینید، نحوه کار رو به صورت کامل توضیح میده. خب بعد از شناسایی اشیایی که دیگه استفاده نمیشن، زمان اجرا گاربیج کالکتور باید اونا رو جمع آوری کنه. CLR سعی میکنه فضای آزاد حافظه رو مجاور هم نگه داره. موقع شروع کار که راحته، اما پس از اولین زباله روبی بلوک های در دسترس و بلوک هایی که دیگه استفاده نمیشن با ترتیب خاصی در حافظه قرار ندارن. اگه شکل رو ببینید به صورت پراکنده هستن. خب در این حالت وقتی حافظه جدیدی نیازه، شروع به استفاده از بلوک های خالی میکنه، اما پیدا کردن بلوک مناسب هزینه بره. خب اینجا میاد لیستی از اشیای زنده رو شناسایی میکنه و اونها رو فشرده میکنه و رفرنس اون آبجکت ها رو آپدیت میکنه. فضای آزادمون انتهای هیپمون قرار میگیره و اشیای جدیدی که ایجاد میشن یکی پس از دیگری پشت اشیای قدیمی قرار میگیرن. خب
جنریشن 0 و 1 که نسل های زود گذر هم بهش میگن اکثرا شامل اشیایی هستند که مدت کوتاهی استفاده میشن و فشردگی این بخش ها هم گران نیست، اما اشیایی که تا نسل دو زنده میمونن ممکنه مدت طولانی تری قابل استفاده باشن. میان با اشیای بزرگتر کمی متفاوت تر عمل میکنن. اشیای بزرگتر از 85000 بایت رو اشیای بزرگ میگیم که اشیای لارج متعلق به جنریشن 2 هستند و تفاوت لارج آبجکت هیپ با هیپ معمولی اینه که گاربیج کالکتور لارج آبجکت هیپ رو فشرده نمی کنه، زیرا کپی کردن اشیای بزرگ هزینه بره و CLR بر اساس اندازه درخواستی تصمیم میگیره که کدوم بلوک از حافظه رو اختصاص بده. اینجا که مثلا آبجکت 1 و 2 حذف شدن، وقتی آبجکت 4 ایجاد میشه میاد جای اونها قرار میگیره و یه مقدار از فضا خالی میمونه. پس اگه در حالت کلی یه جمع‌بندی داشته باشیم میگیم که اشیای اسمول همیشه در نسل صفر تخصیص پیدا میکنن و بسته به طول عمرشون ممکنه به نسل 1 و 2 ارتقا پیدا کنن و اشیای لارج متعلق به نسل 2 هستن. هنگام کالکت اگه در جنریشن 1 انجام بشه هر دو نسل 0 و 1 کالکت میشه و هنگامی که در جنریشن 2 اتفاق میفته کل هیپ زباله رو میشه. واسه همینه که گاربیج کالکتور نسل 2 رو میگن فول گاربیج کالکتور. خب دو نوع رفرنس ویک و استرانگ برای مدیریت حافظه وجود داره. در صورتی که آبجکت یک استرانگ رفرنس داشته باشه، یعنی این آبجکت توسط برنامه قابل استفاده و در دسترس هستش و گاربیج کالکتور نمیتونه اون رو کالکت کنه، اما در صورتی که آبجکت یک ویک رفرنس داشته باشه این آبجکت هم میتونه توسط گاربیج کالکتور کالکت بشه و هم این امکان وجود داره که دوباره با یک استرانگ رفرنس ایجاد کردن برای آبجکت از کالکت شدن اون توسط گاربیج کالکتور جلوگیری کنیم. خب خود ویک رفرنس به دو نوع شورت و لانگ تقسیم میشه که شورت ویک رفرنس ها از دو حالت خارج نیستن، یا قابل دسترسن یا کالکت شدن. بنابراین وقتی از این نوع از ویک رفرنس ها توسط گاربیج کالکتور کالکت بشه، پراپرتی تارگت رفرنسش مقدار نال میگیره. اما لانگ ویک رفرنس ها بعد از اینکه متد فاینالایز فراخوانی بشه این امکان رو فراهم میکنه که رفرنس آبجکت دوباره بازیابی بشه، اما این وضعیت هم دوباره قابل پیش بینی نیستش، چون ممکنه آبجکت قبلا توسط گاربیج کالکتور کالکت شده باشه. خب میرسیم به متد فاینالایز. قبلا با مفهوم کانستراکتور آشنا شدیم و گفتیم که برای مقداردهی اولیه خصوصیات و فیلدها در زمان ساختش استفاده میشه. مفهوم دیگه‌ای به نام فاینالایز وجود داره که زمان حذفش از حافظه رخ میده و در کلاس آبجکت که کلاس پایه تمام تایپ های دات نته متدی به نام فاینالایز وجود داره. این متد توسط گاربیج کالکتور و زمان حذفش از حافظه هیپ فراخوانی میشه. متد فاینالایز یک متد ویرچواله که میتونیم رفتار اون رو در کلاس فرزندش مجددا تعریف کنیم، اما نه با اوررایت کردن اون. باید یک دیستراکتور تعریف کنیم که دقیقا نقطه مقابل کانستراکتوره. خب اگه اینجا نگاه کنیم ما یه کلاس پرسن داریم، یه دیستراکتور هم نام کلاسمون تعریف کردیم که فقط کافیه از علامت نقیض پشتش استفاده کنیم و براش سطح دسترسی هم مشخص نمی کنیم، چون که مستقیما توسط CLR فراخوانی میشه و زمان کامپایل به دستور زیر تبدیل میشه. پس با نوشتن دیستراکتور متد فاینالایز در کلاس آبجکت توسط گاربیج کالکتور فراخوانی میشه. چند نکته در مورد متد فاینالایز وجود داره. اینه که
متد فاینالایز رو نمیتونیم در استراکت ها تعریف کنیم، فقط باید در کلاس تعریف بشه. هر کلاس فقط یک متد فاینالایز میتونه داشته باشه. متد فاینالایز قابلیت ارث‌بری یا اورلودد کردن رو نداره و متد فاینالایز رو نمیتونیم فراخوانی کنیم، به صورت خودکار فراخوانی میشه و متد فاینالایز به صورت ایمپلیسیت فراخوانی میشه. و اگه این کلاس کار رو در نظر بگیریم که یه دونه دیستراکتور کار داره، به کد زیر ترجمه میشه. برنامه نویس هیچ کنترلی برای فراخوانی اون نداره و گاربیج کالکتور تصمیم میگیره که کی اون رو صدا بزنه. اگه زنجیره وراثت رو برای متد فاینالایز در نظر بگیریم، به صورت بازگشتی عمل میکنه، به این صورت که اول برای کلاس‌های مشتق شده فراخوانی میشه و بعد برای کلاس پایه. اگه نگاه کنیم میبینیم که اینجا کلاس سرد از کلاس سکند ارث پای کرده و کلاس سکند از کلاس فرست. اگه خروجی رو نگاه کنیم میبینیم که متد فاینالایز اول برای کلاس سرد، بعد کلاس سکند و بعد برای کلاس فرست ارث فراخوانی شده. یه اینترفیس داریم به نام iDisposable. اینترفیس iDisposable که فقط دارای یک متد به نام dispose هست و کاربرد این متد برای آزاد کردن حافظه های اختصاصی به کدهای unmanaged هستش که garbage collector نمیتونه به صورت خودکار اونا رو آزاد کنه و باید داخل متد dispose آزاد سازی های مورد نظر پیاده سازی بشه. اگه این کد رو ببینیم، ما یک کلاس پرسن داریم که از اینترفیس iDisposable ارث بری کرده که یه دونه دیستراکتور داره و یه دونه متد دیسپاس که در بدنه اون متد آزادسازی های مورد کدای آزادسازی مورد نظر رو می نویسیم. اما تفاوت مکانیزم فاینالایز و متد دیسپاس چیه؟ خب فاینالایز توسط گفتیم که توسط گاربیج کالکتور فراخوانی میشه و اصطلاح هم بهش میگیم ایمپلیسیت کلین آب. اما متد دیسپاس توسط کاربر و داخل کد فراخوانی میشه که اصطلاح هم بهش میگیم اکسپلیسیت کلین آب. و یک کلمه کلیدی یوزینگ داریم که دو تا کاربرد داره. کاربرد اولش که همه ما باهاش آشناییم که اکثرا برنامه های سی شارپ هم با اون کلمه کلیدی شروع میشه، یعنی فضاهای ناممون. خب و کاربرد دیگش که اینجا هست برای ایجاد شی در کلاس هایی که اینترفیس iDisposable رو پیاده سازی کردن، که گفتیم این اینترفیس فقط یک متد داره و لازمه بعد از اتمام کار این دستور از حافظه پاک بشه. متد دیسپاس فراخوانی میشه و عملیات پاکسازی آبجکت از حافظه رو انجام میده. باکسینگ و آنباکسینگ. عملیات باکسینگ مقدار یک ولیو تایپ رو به نوع داده آبجکت تبدیل میکنه. یک ولیو تایپ در حافظه استک ذخیره شده و عملیات باکسینگ میاد مقدار یک ولیو تایپ رو داخل یک آبجکت در حافظه هیپ نگهداری میکنه. اینجا عملیات باکسینگ به صورت ایمپلیسیت انجام شده، اما میتونیم به صورت اکسپلیسیت هم این کار رو انجام بدیم. و آن باکسینگ که دقیقا نقطه مقابل باکسینگ هستش، یعنی تبدیل متغیر از نوع آبجکت به نوع ولیو تایپ. و عملیات باکسینگ و آن باکسینگ به صورت خودکار و توسط CLR انجام میشه. اگه این شکل رو نگاه کنیم، درک مفهوم عملیات باکسینگ و آنباکسینگ رو راحت تر میکنه. اگه اینجا رو ببینیم، وقتی یک ولیو تایپ رو تبدیل به رفرنس تایپ میکنیم، در واقع اطلاعات رو از استک به هیپ میبریم و هنگامی که یک رفرنس تایپ رو
به value type تبدیل میکنیم، اطلاعات رو از heap به stack میبریم. این رفت و برگشت اطلاعات روی پرفورمنس برنامه‌مون تأثیر میذاره. مثلا اگه حلقه‌ای داشته باشیم که 100,000 بار اجرا میشه و اون حلقه‌مون حاوی عبارتی باشه که implicit boxing رو ایجاد کنه، در نهایت 100,000 تا باکس تولید میشه که garbage collector مجبور اونها رو پاک کنه. موضوع آخری که میخوام بگم در مورد مموری لیک هستش. نشت حافظه یعنی مصرف بیش از اندازه حافظه در جهت اجرای دستورات یک برنامه. از مهمترین ضعف‌هایی که باعث نشت حافظه میشه نبود گاربیج کالکتور خودکار اون زبان برنامه نویسیه. عموما زمانی نشت حافظه رخ میده که یک برنامه حافظه ای رو از سیستم دریافت کرده ولی قادر به آزاد کردن و برگردوندن اون نیست. سی شارپ هم با اینکه قابلیت جمع‌آوری زباله رو داره، اما در مقابل نشت حافظه موسون نیست. ابزارهای زیادی وجود دارن که من اینجا سه تاش رو معرفی میکنم. یکیش دات مموری هستش که برای پروفایل کردن حافظه به کار میره، که حافظه مصرفی رو در انواع برنامه‌های دات نت و دات نت کور نشون میده. یکیش گلوکات هستش که توسط توسعه دهندگان نرم افزار برای تجزیه و تحلیل و بهینه‌سازی عملکرد برنامه‌مون و سرعت استفاده از منابع و نشتی حافظه استفاده میشه. و یک ابزار دیگه به اسم اوزکود رو داریم که برای تشخیص باگ ها و ایزوله کردن اونها و مدت زمان لازم برای دیباگ کردن رو به حداقل میرسونه و بازده رو افزایش میده. و تمام.